Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the 9th lecture. lecture نومي مضمون data structure ایتون و امروز در لکچر نوم ما درباره implementation الگوریتم‌های Q data structure که خوانده بودیم در C++ گپ میزنیم. در لکچر پیش یعنی در لکچر هشتم ما دو تا اپریشن بالای Q data structure خوانده بودیم که یکیش هم push operation بود و دیگه‌ش هم pop operation بود. یعنی که شما اوجا پیش از او خوانده بودین که Q data structure چه قسم یک data structure است. یک FIFO data structure است، first in first out، یعنی هر ایتمی که اول داخل میشه دی data structure اول پروسس میشه اول بیرون میبره. و بعدا گفته بودیم که نظر به Q data structure دو اپریشن ممکن است که دی باشه، یک Q یک push operation و یکی هم pop operation که در کلاس پیش ما درباره الگوریتمش گپ زده بودیم. امروز میخوایم که همون الگوریتم ها رو ایمپلمنت کنیم، به خاطر که ما براتون گفته بودم که هر الگوریتمی که ما اینجا میخوانیم چون مضمون ما دیتا استراکچر است، ما براتون استپ های الگوریتم تشریح میکنم و او را در تخته یا در اسکرین براتون رن میکنم الگوریتم که چطور کار میکنه تا که براتون واضح شود. و دیگه شما باید او استپ ها را در یک پروگرامینگ لنگویج عملا بگیرین، مثلا در C++ یا در جاوا یا در هر پروگرامینگ لنگویج که خوب بلد باشین، تا که شما ریزلتش ببینین آن سکرین که چطور او الگوریتم و پروگرام بدل میشه و بعدا وقتی که شما پروگرام رن کنین چه ریزلتی به دست میارین، دیزایر ریزلت به دستتون میاد یا نمیاد. یکی بعضی از محصلین او الگوریتم را رن میکردن و ریزلت هم میگرفتن، بعضیشان شاید مشکل داشته باشن. ما در این لکچر به همی وقف کردیم تا که ما خود ما یک چند تا الگوریتم را، دو تا الگوریتم های کیو که پوش و پاپ هستن در C++ عملا انجام بدم تا که شما ببینید که یک الگوریتم چطور به یک پروگرام بدل میشه و یا ما یک پروگرام از یک الگوریتم چطور کنسترکت کرده میتونیم کیو را رن کنیم. با ادامه از این دیگه الگوریتم هم که در آینده میخوانیم، الگوریتم هایی که پیش هم خواندیم، به همین طریقه شما میتونین که پروگرامش در یک پروگرامینگ لنگویج نوشته کنین و او را رن بکنین. خب دو تا الگوریتم های کیو که ما خوانده بودیم از یوال نو، یکیش هم کیو انسرشن بود و یکیش هم کیو دیلیشن بود. شما کسایی که ایره عملی کردن به هر طریقه که کردن، مطلب منظور ما است که فقط اگر در کیو انسرشن به شکل درست صورت میگیره that's fairly fine. ما از یک طریقه استفاده میکنم که کم flexible باشه. That's like you are adding some flavor to it and you can do it always. مطلب این قسمی نیست که تنها به می 34 step شما محدود باشین در الگوریتم و strictly شما ایره implement کنین، نه ازی پیش برین نه ازی پس برین. مطلب شما پروگرام میتونین کم فلکسیبل کردن میتونین، that's fine. منتها هدفی است که اگر شما تنها می استپ را عملی میکنین that's as well okay. و اگر شما این پروگرام کمی خوبتر میکنین که زیاد استاتیک نباشه، دینامیک، از یوزر به یوزر مسیج بدین، از او دیتا را بگیرین و به طریقه دیگه را استفاده میکنین، او هم خوبتر و بهتر است. خب ما میایم و اینی الگوریتم که ما پیشتر در کلاس هشتم تشریح کردیم ایرا عملا در پروگرام C++ نوشته میکنیم و ریزلتش میبینیم. برای تشریح اگر کس بازم کنفیوژن داره و ویدیو پیشتر ما یعنی ویدیو لکچر هشتم ما را ببینه که این هر دو الگوریتم انسرشن و الگوریتم دیلیشن یا اپریشن پوش و پاپ در اوجا خوب با تفصیل تشریح کردیم. اوجا که کنفیوژن تان خلاص شد بعد از او شما بیاین و ایجا عملی بکنین. خب اما میایم عملا و این پروگرام میخوایم که عملی کنم در C++. به خاطر از اون کامپایلر C++ که به نام div C++ است از این استفاده میکنم و این را باز میکنم. از اینجا ما یک نو پروژکت میگیرم و بیسیک شما کسی که میفهمین اگر پروگرام C++ شما شروع میکنین آغاز میکنین، بازی از نیم اسپیس و از لایبرری ها باید شما اینجا اینکلود کنین. مثلا شما اولا چیزی که باید اینکلود کنین در پروگرام C++ تان input output stream می باشه. So I'll just write hash include IO stream and then after that namespace که ما استفاده میکنیم using namespace std و بعدا main function.
This is how you write the basic C++ program. فرضاً ما اینجا یک سی اوت statement میگیرم، نوشته میکنم که implementing queue push and pop بشکل and then I'll just end the line. این رو من سیو میکنم، compile and run. بازی فایل خود یک نام میتونم queue push pop. Let me see when it runs. Okay, part میبینیم اولین استیتمنتی که پرینت کردیم implementing queue pushing پاپی برای ما ران شد. حالی میخوایم که یک کیو داشته باشم و دو کیو ما آپریشن پوش انجام داده بتانم، به همین ترتیب آپریشن پاپ انجام داده بتانم و بعدا اون کیو ما پرینت کنم، دیسپلی کنم. چطوری کار کرده میتونیم؟ فرست اف آل ما قسمی که گفتم ایره ما با شما دلتان strictly الگوریتم امپلیمنت میکنین، به این معنی که از شروع میکنین یک استپ میگیرین و اینجا عملی میکنین در داخل من فانکشن. یک من فانکشن یا یک پروگرام یا یک فایل به خاطر پوش جور میکنین، یک به خاطر پاپ، یک به خاطر دیسپلی، up to you. و یا به طریقی که ما میکنم وازی کردم زیاد فلکسیبل بودم میتونه که میخوایم یک کم فلکسیبل کنم، با یوزر اینتراکشن داشته باشم. درست است؟ برای خاطر ما چی میکنم که اینجا در من فانکشن کیو خود نمیگیرم، بلکه کیو خدا و فانکشن های کیو که بالای کیو اپریشن انجام میدن پوش پاپ این دیسپلی بیرون از من میگیرم، باز در من فانکشن ما کال میکنیم. you all know what I mean. فرضاً اینجا ما بیرون از من فانکشن میخوایم که یک کیو دیکلیر کنم و مختلف چیزهایی که با کیو ما استفاده میکنم، مختلف ایندکس هایی که نیاز دارم تا که کیو ما امپلیمنت کنم رو میگیرم. یعنی چی؟ یعنی قسمی که شما در ای انزرشن الگوریتم میبینین وقتی که میخوایم بالای یک کیو ما یک عملیه پوش انجام بدیم، یک اتم انزرت کنیم، چی چیزای ما نیاز داریم؟ کیو، ان، توتال نمبر، فرانت پوزیشن که از ما دیلیشن انجام میدیم، ریر پوزیشن که دو بعد از ما انزرشن انجام میدیم و ایتمی که ما انزرت میکنیم. این چیزها رو ما نیاز داریم، این رو ما اینجا دیکلیر میکنم. فرضاً اولا یک کیو باید داشته باشم، اینتیجر تایپ کیو میگیرم، اینتیجر نامم برش میتونم کیو. خب این ایمپلیمنتیشن کیو در لیست است. کیو میتونه که ایمپلیمنتیشن کیو در ارای است. ما میخوایم که کیو به شکل ارای جا ایمپلیمنت کنم، قسمی که در الگوریتم ما گفته بودیم. خب میخوایم که کیو داشته باشم که توتال به اصطلاح داتا لوکیشن داشته باشه. That's it. کیو دیکلیر شد. حالی دیگه چیزهایی که ما نیاز داریم میتونیم رو هم دیکلیر کنیم. فرضاً میگم که یک انتیجر وریبل داشته باشم با نام n، قسمی که اینجا ما داریم n و این چی رو اندیکیت میکنه؟ توتال نمبر آف لوکیشنز دی که توتال سایز کیو ما چقدر است و توتال چند الیمنت گرفته میتونه. فرضاً ما این دیکلیر میکنم وقتی که با کیو سایز دادیم مطلب توتال دا الیمنت گرفته میتونه، ولیو n هم ده میشه و دو پوینتر هم ما دیگه در کیو مینتین میکنیم. یعنی که ایندکسی که دو وریبل ما مینتین میکنیم که ایندکسی کیو ما بفهمیم که دی کیو فرانت ما کجاست و ریر ما کجاست. فرانت یعنی پوزیشنی که از ما دیلیشن انجام میدیم و ریر پوزیشنی که دو ما انزرشن انجام میدیم. دی حالت قسمی که میالی ما کیو دارم میفهم که فرانت ما چی است؟ نل است، یعنی که کیو خالی است داره. درست است؟ و میفهمیم که ایندکس اولی وقتی که یک ارر ما میگیریم کیو به شکل ارر ایمپلیمنت میکنیم و زیرو میباشه. اگر ما در حالت میگم که نل یعنی که پیش از زیرو یعنی که ماینس 1 و همین ترتیب ریر پوزیشن هم در حالت نل است یعنی که ماینس 1. این دیتایی است که من نیاز دارم. اول یک کیو گرفتیم اینتیجر تایپ کیو، بعداً یک اینتیجر تایپ n وریبل دیکلیر کردیم که توتال نمبر آف ایتمز برای ما نشان میده که کیو گرفته میتونه که در حالت داتا هستن و بعداً دو تا وریبل گرفتیم با خاطر از اینکه من فرانت این ریر پوزیشن کیو خدا فالو اپ کرده بتانم مورا تعقیب کرده بتانم. فرانت هم نل گرفتیم و ریر هم نل گرفتیم. نل منفی یک ایجابی معنی که نل یعنی که از ایندکس صفر قدم پیش،
اینجا اولین ایندکس ما در ایره صفر می باشه. وقتی که ما ماینس یک میکنم منظور چی است که نل خالی. درست است؟ خب حالا میخوایم که یک پروسیجر یک فانکشنی داشته باشم که دوم عملیه پوش انجام داده بتانم. حالا بازم براتون میگم این را شما به چند شکل گرفته میتونین. یک با این شکل که شما یک جنریک فانکشن میگیرین، فرضاً کیو اینسرت یا پوش، برای شما کیو پاس میکنین، توتال نمبر پاس میکنین، فرانت پاس میکنین، ریر پاس میکنین و آیتم پاس میکنین و این جنریک فانکشن در داخلش یک قسم ایمپلمنتیشن داره که در این کیو در لوکیشن ریر پیدا میکنه با استفاده از این فرانت و آیتم و اینسرت میکنه. در ساز بالکل مگم ما این قسم کردیم که کیو فرانت ریر و این گلوبال گرفتیم. ببینین بیرون از من و بیرون از هر فانکشن و اینجا ما فانکشنی با نام پوش جور میکنم که او فانکشن در همه گلوبال کیوی ما آیتم برای ما انسرت بکنه، هر آیتمی که دل ما باشه. درست است؟ ایمپلمنتیشن قسمی که شما خوب میبینین و قسم ایمپلمنت کنین. ما از این طریقه استفاده میکنم. خب حالا میگم که یک چی باشه، فانکشن باشه که او فانکشن عملی پوشه برای من انجام بده. فانکشنی که دکلر میکنیم در سی پلاس پلاس فرضاً من نوشته میکنم void push then قوسای فانکشن and then body function به این شکل. حالا اینجا میخوایم که الگوریتم انسرشن کیو ایمپلمنت کنم. و الگوریتم چی است؟ you can see it here. اگر من اینجا را پالو در پالو بیارم so that by شکل not this one but this one تا که شما یک اکستری پیدا بتانید که اینجا چطور ایمپلمنت میکنیم. درست است؟ همه قسم کار کردم، فقط فرقش است که اینجا این چیزها را در پارامیتر پاس نکردیم بلکه گلوبال گرفتیم. اگر شما در پارامیتری فانکشن پاس میکنین و اینجا ایمپلمنت میکنین هم دلتان همه قسم ایمپلمنت میشه، زیاد فرق نداره. در داخلی فانکشن وقتی که ما در یک کیو یک آیتم انسرت میکنیم، قسمی که پیشتر ما براتون درا کرده بودم، رسم کرده بودم، اولا چی را میبینیم که آیا کیو ما پر است یا نیست. به خاطر پر بودن چک میکنیم. اگر کیو پر بود باز ما نمیتونیم آیتم انسرت کنیم، باز فقط نوشته میکنیم که چی and overflow کیو پر است in return. قسمی که در استپ اول شما میبینید. یعنی استپ اول کیو انسرشن چی میباشه؟ اولا ما چک میکنیم کیو آلردی پر است یا نیست. اگر پر بود ما میگیم که overflow in return. فقط یک مسیج نوشته میکنیم که کیو پر است و دیگه هیچ کدام استپ رن نمیشه. به خاطر که کیو پر است آیتم انسرت نمیشه. و او را چطور میفهم که کیو پر است؟ دو حالت داره. بازم میگم با لکچر پیش مراجعه بکنین اگر کس این کانسپت خوب نگرفته باشه، به خاطر که فقط ایمپلمنتیشن از اگر پس از سر رو تکرار میکنیم وقت مضایع میشه. دو حالت است که کیو ما پر می باشه. یک اگر فرانت ما یک می بود و ریر این بود، در این حالت کیو پر است. و یا حالت دوم که کیو قسم گفته بودیم یک سرکولر دیتا استراکچر است که سرکولیت کرده باشه تا آخر رسیده باشه مگم پس از سر شروع شده باشه. باز دو وقت چی وقت میفهم کیو پر است؟ وقتی که فرانت مساوی ریر جمع یک باشه. همین استپ ما عملی میکنیم. میبینید اولا این را چک میکنیم که کیو پر است یا نیست. یعنی این دو استپ در یک اف کندیشن میگیرم. میگم که اگر فرانت ما اینجا ما فرانت این ریر گرفتیم، اگر فرانت ما یک بود and ampersand sign single or double up to you and rear ما n بود، در این حالت میگیم که کیو پر است. یعنی چی؟ یعنی اینجا ما باز پرینت میکنیم سی اوت، نوشته میکنیم که overflow and then handle و چی میگیم که return. دیگه از پروگرام از این فانکشن باید برایم، دیگه چیزی نمیتونیم که کیو پر است. یک حالت است. دوم حالت وقتی که فرانت مساوی ریر جمع یک بود، دو حالت هم کیو پر است. این را من میتونم که در اف دیگه بگیرم یا همینجا و بگویم که آر یا ای ترو باشه و یا یک حالت دیگه به خاطر یا ما از اپریتری که استفاده میکنیم that is the pipe operator. و یا اگر فرانت ما مساوی بود با ریر جمع یک، در این حالت هم کیو پر است. از این دو حالت هر یکیش که ترو شد یعنی که کیو پر است و برای ما داخل اف میایه چی را پرینت میکنه؟ فقط میگه که overflow و in return از این فانکشن میبره. و اگر این حالت نبود
کیو پر نبود. باز چی باید کنیم؟ باز باید لوکیشن ریر را پیدا کنیم و در همون لوکیشن ریر آیتم خود انسرت کنیم. آیتم کجاست؟ تال آیتم نگرفتیم. وقتی که ریر را پیدا کردیم و مطمئن شدیم که آل ریر ما اینجاست، بعد از او از یوزر آیتم را میگیریم توسط CN و او را انسرت میکنیم. خب وقتی که کیو پر نیست، ریر در چند جا امکان داره باشه؟ اول امکان داره که مکملا کیو خالی باشه، قسمی که خالی است. اگر پر نیست، حالت اول چی است که امکان داره داشته باشه؟ که کیو مکملا خالی باشه. او کدام حالت است؟ وقتی که فرانت ما نل بود. در این وقت کیو مکملا خالی می باشه. باز چی باید کنیم؟ باز فرانت هم در لوکیشن یک میاریم و ریر هم در لوکیشن یک میاریم و لوکیشن ریر که یافتیم او جایتم خود انسرت میکنیم. این امپلیمنت میکنیم. خب قسمی که حالی شما میبینیم کیو ما مکملا خالی است، یعنی فرانت نل است. اینجا ما چک میکنیم که if اگر فرانت ما نل کیو مکمل خالی بود، و این حالت ما چطور چک میکنیم؟ که اگر فرانت مساوی بود با -1 دی حالت. خب اینجا ما یک اشتباه داریم که سنگل مساوی نباید باشه، دبل مساوی، به خاطر که سنگل مساوی اساین میکنه و دبل مساوی کمپیر میکنه. اینجا هم باید دبل مساوی. درست است؟ کمپیر میکنیم و مقایسه میکنیم. قسمی که اینجا میکنیم اگر فرانت ما مساوی بود با -1 یعنی نل بود فرانت، این چی مانا؟ این به این مانا که کیو مکملا خالی است. کیو که مکملا خالی بود باز چی میکنیم؟ در لوکیشن اول انسرت میکنیم. باز اینجا ما پوزیشن ریر را ست میکنیم. ریر مساوی میشه با 1 با 0 معمولا، به خاطر که کیو ما پوزیشن اولش چی میباشه؟ 0 میباشه. اینجا در گلیم به خاطر از 1 گرفتیم که اینجا ما ازیوم میکنیم که لوکیشن اول 1 است. مگر وقتی که امپلیمنت میکنیم در اره، در یک اره اندکس اولش 0 میباشه، اینجا شما این را به 0 گرفته میتونید. درست است؟ خب وقتی که آیتم اول ای میباشه، باز همین آیتم میباشه که دیلیت میشه، باز فرانتش هم مساوی چی میشه؟ 0 میشه. بشه. خب این یک حالت بود که اگر کیو خالی بود بازی کار میکنیم، پوزیشن ریر را یافتیم. مگر نبود خالی، باز چی امکان داره باشه؟ باز اگر کیو مکملا خالی نبود، اگر خالی بود که یک حالت است، پوزیشن ریر را یافتیم، درست است، بعدا انسرت میکنیم. اگر امکان داره که مکمل خالی نباشه، تا یک حدی پر باشه، مطلب تا یک حدی به این معنا که خب تا یک حدیش بعدا میبینیم، امکان داره که تا آخر رسیده باشه ریر پوزیشن، مگر در شروع جای داریم. باز دو حالت چی میکنیم؟ دو حالت باز ما ریر را از سر میکنیم، یعنی ای را چک میکنیم که else if اگر خالی نبود و پوزیشن ریر ما تا آخر رسیده بود مگر در شروع جای بود، باز ما در شروع انسرت میکنیم. ای را که چک میکنیم میگیم که اگر ریر ما مساوی بود با n، یعنی که ریر تا آخر رسیده بود، باز ریر پس ما از کجا شروع میکنیم؟ از سر، مساوی با 1 یا با 0، به خاطر که اندکس اول ما 0 است. درست است؟ و اگر این حالت هم نبود، اول خود چک کردیم که پر نیست. درست است؟ برای حال دو حالت ها چک کردیم. حالی پر که نیست، 3 حالت امکان داره داشته باشه. یا مکمل خالی است، اگر خالی بود از ریر از لوکیشنی اول شروع میکنیم که اینجا 0 است. اگر تا آخر رسیده بود و اول خالی بود، چطور میفهمیم که اول خالی است؟ به خاطر که اینجا ما چک کردیم که فرانت در 1 نیست، باز دو وقت اینجا میاییم و ریر در n نیست، فقط اینجا چک میکنیم که اگر ریر n بود، باز ریر پس از سر شروع میکنیم. درست است؟ از سر شروع میکنیم و میاییم پایین. و اگر این حالت هم نبود، باز حالت سوم چی است؟ که پوزیشن ریر در مابین یک جای است، که نه در خالی است و نه در آخر است و نه پر است، باز حتما در مابین یک جای است. باز در else ما چی را میمانیم؟ که ریر را مساوی میکنیم با چی؟ هر چیز که در ریر است، هر جایی که پوزیشن ریر بود یک به او اضافه میکنیم، یعنی که ریر را یک پیش میبریم. خب و وقتی که کل کارا را کردیم، بعدا چی میکنیم؟ مطلب پوزیشن ریر را ای برای ما پیدا میکنه. این 3 حالت، یا خالی است پوزیشن اول میمانه، یا تا آخر رفته است بازم پوزیشن اول میمانه، یا در مابین یک جایی است، هر جایی که است یک پیشتر میره. باز ما چی میکنیم؟ باز ما از یوزر ولیو میگیریم و ولیو انسرت میکنیم، یعنی که اینجا ما یک اینتیجر میگیرم ولیو
و اینجا میگم که سی اوت enter a value in the queue به این شکل and I'll see in value. هر ولیوی که از یوزر گرفتیم او را در کیو انسرت میکنیم. کیوی ما که به این نام بود کیو در کدام پوزیشنش قسم گفته بودیم تنها در کیو در یک پوزیشن انسرشن امکان داره. کیو پوزیشن ریر است و این کل پروگرام که ما نوشته کردیم فقط برای که پوزیشن ریر بیافیم که در کجاست. ما ریر یافتیم، هر چیز که ولیوی ریر از این سی حالت برآمد در همونجا ما چی را انسرت میکنیم؟ چیزی که از یوزر گرفتیم ولیو و بعدا ریترن از پروگرام میبریم. درست است؟ That's it. خب اینجا یک اشتباه را ما دارم که در بعضی از جایا به خاطر پوزیشن اول صفر گرفتیم، در بعضی جایا به خاطر پوزیشن اول یک گرفتیم. یا باید ایره یک صفر بگیرم یا باید یا یک بگیرم به خاطر اینکه پروگرام ما سینکرونایز باشه. یعنی اگر ما میگم که پوزیشن اول ما صفر است، باز اینجا از بجای یک باید صفر بگیرم و پوزیشن اخیر ما این است به این شکل and that is it. خب پوزیشن اخیر ما باز n-1 میشه به خاطر اینکه از صفر که شروع شود تا 10 11 پوزیشن میشه. اگرچه اینجا در کیو ما تنها و تنها 10 پوزیشن داریم و اینجا مجبور هستیم که تا خورد از 10 چک کنیم. مگم من اینجا کار میکنم که یا را یک میکنم تا که با این الگوریتم هم ما سینکرونایز باشیم و همو لوکیشن اول که میمانه او را خالی میمانیم. that's fine. درست است؟ به این شکل. آری این آپریشن پوش در این فانکشن با نام پوش ما ایمپلمنت کردیم. هر وقتی که ما این فانکشن پوش کال میکنیم این فانکشن برای ما در این کیو یک ایتم انسرت میکنه تا وقتی که انسرت کرده میتونست. یعنی ما ترای میکنیم اینجا در مین فانکشن پوش فانکشن اینجا کال میکنم. let me see if it works. ایرا رن میکنیم. خب ایرر نیست. let me یو انتی ویروس ایرا یک سکن میکنه کنسل میکنیمش. اینجا چی میگه که enter a value میگه یک ولیو انتر باید کنیم. فرضاً ما اینجا چک ولیو انتر میکنم که 22 ولیو انتر کرد و پروگرام ترمینیت شد. به خاطر که وقتی که پوش فانکشن ما ران کردم اول چک کرد که پر خونه است. اینجا دید که پر نبود، بعداً آمد بین یکی از حالت ها را دید که آیا فرانت یک است خالی است ماینس یک است یا داخل رسیده است یا در هر جایی که است یک اضافه میکنه. در این حالت ما منفی یک بود که در پوزیشن اول باز از ما ولیو گرفت و ولیو انتر کرد. خب این تا وقتش نشاید خوب به معنا بده تا که ما ایره پر نکنم، به خاطر که این پروگرام ما بعض از سر اگر رن میکنم هر وقت کیوی ما خالی است و هر وقت در اون پوزیشن یک ایتم از ما میگیره. اگر فرضاً ما کار کنم که ما اینجا چند بار پوش فانکشن را کال کنم، فرضاً ما باز نوشته میکنم که پوش و بازم نوشته میکنم که پوش به شکل چند بار 1 2 3 4 بار. ببینیم که 4 بار از ما این ولیو میگیره یا نمیگیره. خب برای ما میگه که enter value in queue. فرضاً من نوشته میکنم 11 باز 22 باز 33 باز 44. 4 بار از ما ولیو گرفت و داخل ترمینیت شد به خاطر که 4 بار ما پوش فانکشن گفتیم. اگر ما سایز از کیو کم کنم مالی فرضاً ما بگویم که توتال 3 لوکیشن باید داشته باشه. توتال انش 3. حالا ببینید من این را رن میکنم توتال 3 لوکیشن دارم. اگر ما 4 بار پوش فانکشن کال کردیم بار اول 44 باز 55 باز 22 باز انتر میکنم پروگرام ترمینیت میشه. ببینید 11 22 33 and then بار چهارم که رن میشه این چی برای ما میگه اوورفلو. به خاطر که 3 بار او میتونه در پوزیشن اول توتال کیو ما 3 پوزیشن داره. در پوزیشن اول 11 را انتر کرد، در پوزیشن دوم 22 باز 33 را باز بار دفعه چهارم که رن میشه
باز او میبینه چک میکنه کاندیشن که پر است، برای ما میگه اوورفلو. بعد از این هر بار که ما اگه 5 6 بارم پش نوشته بکنم مرا نمیگه که انتر ولیو، به خاطر که او میبینه که پر است، باز از پروگرام بیرون میبره. This is how you implement the push operation, the push function. push algorithm ما به این شکل implement کردن. خب ما میایم و پاپ اپریشن هم اینجا ایمپلمنت میکنم و بعدا دیسپلی میکنیم تا که خوب ببینیم که به چه قسمی میشه. این الگوریتم پاپ ماست. این هم در یک فانکشن اینجا بعد از پوش ایمپلمنت میکنم. یک فانکشن برش میگیرم فرضاً با نام پاپ، هر نام که شما میتین. و اینجا اولین کاری که وقتی پاپ یعنی که از کیو یک ایتم میکشیم، دیلیت میکنیم. وقتی که از کیو یک ایتم میکشیم اولین کاری که ما میکنیم چی است؟ او ای است که ما ببینیم که کیو ما خالی است یا نیست. اگر خالی بود باز چی را بکشیم؟ چیزا دیلیت کردن نمیتونیم. و این چی وقت ما فهمیده میتونیم که کیو خالی است؟ وقتی که فرانت ما نل بود، به خاطر که فرانت پوزیشنی است که از اونجا ما ولیو دیلیت میکنیم. اگر او خالی بود یعنی که ما چیز نداریم که دیلیت بکنیم. او را چطور چک میکنیم؟ ما میگیم که قسمی که در استپ برای ما گفته است که اگر فرانت نل بود باز میگیم که اندرفلو. if فرانت همون پوینتری است که ما بالا در گلوبال گرفتیم. پوش ری را پیش میبره و پوزیشن ری را کار داره، به خاطر که ریر پوزیشنی است که دو ما انزرشن میکنیم. و پاپ یعنی اپریشن دیلیشن با فرانت ما کار داره. این فرانت پیش میبره به خاطر که فرانت پوزیشنی است که از اون ما دیلیت میکنیم. حالا اینجا ما چک میکنم که اگر فرانت ما مساوی با -1 بود یعنی که فرانت خالی است و فرانت که خالی بود ما فقط یک مسیج پرینت میکنیم که اندرفلو یعنی که سی اوت اندرفلو خالی است and اندل وازی پروگرام باید برایم، به خاطر که پوینت استیتمنت ها که هستن بازو و را رن نمی کنیم. return درست است. و اگر خالی نبود باز چی باید کنیم؟ پوزیشن فرانت را پیدا کنیم و از او ایتم را دیلیت کنیم. حالا اگر خالی نبود پوزیشن فرانت در کجا امکان داره که باشه؟ اول اگر خالی نبود مطلب فرانت در یک جایی است، در هر جایی که است ایتم که دیلیت میکنم او را ما دی وریبل میمون تا که بفهمیم چی را دیلیت کردیم. یعنی که کیو ما از فرانت پوزیشنش ایتم بگیریم، هر چیزی که در فرانت پوزیشن کیو ما وجود داره او را بگیریم و در ایتم وریبل پرتیم تا که بفهمیم چی را دیلیت کردیم. حالی فرانت ما چی میکنیم؟ یک پیش میبریم تا که فرانت ما چی شود؟ از بین بره. فرانت کجا امکان داره باشه اگر مکمل خالی نیست؟ در اینجا هم 3 حالت است. یا در کل کیو ما هم یک ایتم بود کیو را ما دیلیت کردم، باز چی باید شود؟ اولی حالت میگیرم. این کدام حالت است که در کل کیو ما یک ایتم باشه؟ این را گفته بودم براتون. وقتی که فرانت ما مساوی بر ریر باشه که شما ببینید. درست است؟ اول ما دیدیم که فرانت خالی است یعنی که کیو هیچ ایتمی نداره، ما دیلیت کردن نمیتونیم، اندرفلو اپرینت میکنیم میریم. اگه این حالت نبود باز چیزی که دیلیت میشه کیو اف فرانت او را در یک ایتم وریبل میمانیم و بعدا فرانت را پیدا میکنیم تا که فرانت هر جایی که است او را یک پیش ببریم. حالت اول امکان داره که فرانت مساوی بر ریر باشه یعنی که کیو ما تنها یک ایتم داشته باشه و او ایتم هم اگه ما میخوایم دیلیت کنیم باز چی باید کنیم؟ یعنی که اگر فرانت مساوی بود بر ریر، این حالتی است که کیو ما تنها یک ایتم داره. اگر این حالت بود باز ما فرانت مساوی با -1 میکنیم و ریر هم مساوی با -1 میکنیم. اما یک ایتمی بود که او را ما دیلیت کردیم. فرانت پس نل میشه و ریر هم نل میشه. That's it. اگر این حالت نبود باز چی امکان داره باشه؟ باز امکان داره ریر واری فرانت تا آخر رسیده باشه، مگم در چی در اول و دوم لوکیشن هم ایتمایی است که بعد از این باید دیلیت شوند. نوبت به او میرسه. باز ما چی میکنیم؟ else ایرم چک میکنیم که اگر فرانت تا آخر رسیده بود فرانت مساوی با n بود باز چی باید کنیم؟ فرانت از سر شروع کنیم. فرانت مساوی شود با 1. و اگر این حالت هم نبود که نه یک ایتم بود در کل ری و نه تا آخر رسیده بود باز یعنی که فرانت در مابین در یک جایی است، باز هر جایی که بود او را یک پیش میبریم. فرانت مساوی میکنیم با فرانت جمع 1. That's it. وقتی که ما گفته بودم در لکچر پیش فرانت ما پیش میبریم
یعنی که آیتمی که مانده است او دیلیت شد. That's it. درست است. و اینجا ما باز یک مسیج نشان داده میتونم. فرضاً اگه ما براتون بگیم cout deleted item is equal to کدام آیتم دیلیت کردیم؟ آیتم اگه پیش ازی که ما دیلیت کنیم او رو در کجا مانده بودیم؟ در آیتم وریبل item and then ended به این شکل. That's it. implement شد. خب فرضاً این را ما پش 3 دفعه پش فانکشن گرفته بودم. درست است. و بار اول از ما یک ولیو که میگرفت، بار دوم میگرفت، بار سوم میگرفت. چون کیو ما 3 پوزیشن داشت، بار چهارم نمیگرفت. حالا اگر ما یک کار کنم بین یک جای پاپ کال کنم، ببینیم این رن میکنه. خب بار اول که پش فانکشن کال میشه و کیو ما بیسیکلی خالی می باشه با 3 پوزیشن. ما در پوزیشن اول 33 انتر میکنم. بازی پش فانکشن کال میشه، در پوزیشن دوم 22 انتر میکنم. بازی کیو پش فانکشن کال میشه، در پوزیشن سوم که آخری پوزیشنش است و کیو پر میکنه 33 انتر میکنم. درست است. بعد از او چی کال میشه ببینید. پیش از این که ما پاپ کال میکردم، پیش که پروگرام ران میکردم و پش کال میشد، اوورفلو پرینت میکرد، به خاطر که جای دیگه وجود نداشت مگم آلی کیو که پر میشه 1 2 3 آیتم اینسرت میشن و ما اینجا چی را کال میکنم؟ پاپ آیتم اخیر رو دیلیت میکنه که 33 است. بعدن که پش کال میکنم میگه پر نیست، به خاطر که 3 آیتم انداخته بودم، یکیش پس دیلیت کردم، یک جای وجود دار. حالی جمع 44 انداخته میتونم and that terminates the program. بعد از اگه ما پش کال میکردم بازم برایتان میگه که چی deleted overflow. و اینجا ببینید پاپ که کال کردم کی را دیلیت کرد؟ 11. به خاطر که از فرانک دیلیت میکنه پاپ. اولین آیتمی که آمده است در کیو اولین آیتمی باید باشه که بره. اولین آیتم ما 11 انتر کرده بودیم، ببینید پاپ فانکشن ما 11 از برای ما دیلیت. حالا به خاطر از اینکه ما این را یک کمی خوبتر براتون ایلستریت کنم، ما یک فانکشن دیگه را میگیرم تا که احتمال اینجا براتون دیسپلی کنم. اینجا ما یک فانکشن میگیرم، مطلب یک ارر را تراورس میکنم بیسیکلی. let me say با نام display فانکشن میگیرم و این فانکشن چی میکنه؟ فقط امیکولی کیو از سر تا آخر برای ما پرینت میکنه. درست است. مگم اول پیش از اینکه پرینت کنم ما یک چک میکنم که خالی است یا نیست. if چطور میفهم که خالی است؟ اگر فرانک مساوی با ماینس 1 بود، باز برای ما چیزا دیسپلی نکنه، فقط بگه که q is empty. cout q is empty and then endl. درست است. این you can return it. اگر نبود q خالی، بعدن چی باید شود؟ ما q traverse میکنیم و q چون array implement کردیم you know how to traverse an array. for integer I از فرانت شروع میکنیم، هر جایی که فرانت ماست تا کجا میریم؟ تا خرد و مساوی بر ریر میریم و چی میکنیم؟ آیا یک اضافه میکنیم. درست است. اینجا ما فکس نمیگیرم که 0 تا 3 0 تا 5، به خاطر از اینکه کیو امپلیمنت میکنیم و کیو از فرانت تا ریر می باشه. درست است. اینجا ما چی را پرینت میکنیم؟ کیو خود پرینت میکنیم. cout نامی کیو ما کیو بود و بعدن کدام پوزیشنشه؟ از پوزیشن آیشه and then endl. درسته. پوزیشن آی از فرانت تا ریر میره و آیتم های ما در کیو از کجا تا کجا اعتبار دارن؟ از فرانت تا ریر. درست است. اگر انسرت میکنیم ریر را پیش میبریم، اگر دیلیت میکنیم فرانت را پیش میبریم. that's it. حالی را ما براتون درا میکنم، شما میفهمید. ببینید حالی چی میکنیم؟ اینجا ما میتونیم که پش آپریشن انجام بدیم. فرضاً ما یک پش آپریشن انجام میدم، بعدن دیسپلی میکنم، باز یک پش آپریشن انجام میدم، باز کل کیوی خود دیسپلی میکنم. خب این دیسپلی باید درست باشه. باز پاپ انجام میدیم تا که ایتم برای ما دیلیت کنم و باز هم دیسپلی میکنم.
display. Let me run it. خب ببینید اول پوش است، پوش چک میکنه پر نیست، کیو اول نو جور شده است با 3 آیتم با 3 لوکیشن و خالی است، برای ما میگه که آیتم انزرت کن. فرضاً ما 22 رو انتر کردم. باز چی شد؟ دیسپلی کل کیو برای ما پرینت شد و دو وجود تنها 22 وجود داشت. باز پوش رن میشه، از اینجا ببینید پوش که رن میشه باز میبینه که کیو ما پر نیست، که پر نیست بعد از 22 برای ما میگه که آیتم انزرت کن. فرضاً ما انزرت میکنیم 33. باز چی میشه؟ دیسپلی رن میشه. دیسپلی که رن میشه کیو از اول تا آخر برای ما پرینت میکنه. چی وجود داشت اینجا؟ 22 وجود داشت، 23 را پرینت داخل کرد و 2 را برای ما پرینت کرد، 22 23. بعدا پاپ رن میشه. پاپ چی میکنه؟ آیتمی که اول انزرت شده بود رو دیلیت میکنه. اول چی را انزرت کردیم؟ 22. میگه دیلیت آیتم 22. باز دیسپلی میکنیم در کیو چی میمونه؟ تمام 23. That's it. به این شکل شما را ایمپلمنت کردید. اگر ما یک کار دیگه بکنیم، اینجا ببینید ما یک پش پاپی را به قسم رن نمیکنم، چایس به یوزر میدم که آیا میخواد که پش بکنه یا آیا میخواد که پاپ بکنه. برای این ما چی میگیرم؟ ما یک چند تا سی اوت استیتمنت ها میگیرم. فرضاً میگم که اگر میخواین که آپریشن انزرشن ده کیو انجام بدین، یک پرس کنین one for insert element اگر میخواین که یک ایتم دیلیت کنین دو را انتر کنین two for delete element. فرضاً میگم که اگر میخواین که دیسپلی کنین ایتم را سه انتر کنین دیسپلی کیو و اگر میخواین که از پروگرام براین 4 را پرینت کنین 4 for exit بیشن. حالا یک اینتیجر ولیو میگیرم، فرضاً با نام چویس از 0 شروع میشه، اینیشالایز میکنم و این جمع یک لوپ میمانم. میگمش که do this while تا وقتی که چویس ما چیزی که در چویس انداختیم اون مساوی نباشه به 4. اگر با 4 مساوی میشه باید از پروگرام برای ترمینیت شود. اینجا چی میخوایم کنم؟ هر باره که این لوپ رن میشه میگم که از ما چویس بخواه که چی را یک آیتم برای ما انزرت بکنه. اینجا من سی اوت میکنم فرضاً enter your choice به این شکل و اینجا سی میکنم در همون choice variable choice. This is not important. ما بازم براتون قسمی که اول گفتم این فقط برای اینکه پروگرام رو فلکسیبل کنم. اگر نه شما همون پوش و پاپ امپلمنت کنین الگوریتم اساسی ما امپلمنت شده است. این فقط به خاطر رنینگ چویس است که کدام فانکشن کجا دینامیکلی ما رن بکنیم. حالی چویس که انتر کرد یا یک یا دو یا سه یا 4 انتر میکنه، اینجا ما یک سویچ استیتمنت میمونم. and you all have studied C++. شما دی نباید مشکل داشته باشین. چویس رو سویچ میکنم، میگم که اگر یک انتر کرده بود کیس یک بود، باز برای یک ما چی گفتیم که insert و برای انزرشن ما کدام فانکشن رو گرفتیم؟ push فانکشن باید رن شود and then break. با می ترتیب اگر کیس دو بود دو رو به خاطر چی گرفتیم؟ delete و deletion کی میکنه؟ pop then break. و اگر کیس سی بود باز display فانکشن باید رن شود تا که کی رو دیسپلی بکنه and then break. و اگر کیس 4 بود باز بیا از اون این لوپ ترمینیت میشه. گفته بودیمش تا وقتی که 4 نباشه ایران میشه، تا اگر 4 شد این ترمینیت میشه. باز فقط یک استیتمنت اینجا پرینت میکنم که exit and then endل. و اگر هیچ یکی از یا بود باز در دیفالت من میگم که invalid choice and then endل.
درست است؟ حالا ببینیم این پروگرام ما رن میکنم. خب I have some error. What is the error? Cout was not declared. C باید خورد باشه. Let me run again. Abort. ببینیم که یا کلشان در یک لاین آمدن. ما یا را یک بریک لاین میندازم اینجا. and L و بعد از این and L and L and L حالا رن میکنیم. خب ببینید چی میگه 1 insert element 2 delete element 3 display 4 exit. حالا میگم که 1 میخوایم یک ایتم انزرت کنم. چی را رن میکنه؟ اگر کیس یک باشه push فانکشن. push فانکشن از ما ولیو میگیره. مثلا میگم 11. باز چایس میخواد میگم باز یک ایتم انزرت میکنم. باز push فانکشن رن میشه ما 22 میتونم. باز میگه که چی را میخوای کنی؟ باز ما یک میگم که ایتم انزرت میکنم. باز میگه که ایتم باتی باز 33 انتر میکنم. حالا باز میگه چایس، من میگم که کلش برای ما پرینت کنم. به خاطر پرینت چی را باید انتر کنم؟ دیسپلی فانکشن اگه میخوایم رن کنم 3 را کل جا پرینت میشه. کیو ما 11 22 و 33 داره و کیو ما 3 لوکیشن داشت. در 3 لوکیشنش انزرشن انجام شد. باز میگه چایس فرضاً میگم که یک ایتم بازی ما انتر میکنم. چی میگه برای ما؟ اوورفلو. به خاطر که او جدید در پوش فانکشن که رن شد. اینجا ما در ایمپلمنتیشنش گفتیم. اینجا ببینید فرانت ما یک بس در حالت و ریر ما این است که 3 از در حالت. این کاندیشن ترو میشه میگه اوورفلو و دیگه ایتم انزرت کردن نمیتونیم. خب ایتم که انزرت کردن نمیتونیم دیلیت کردن میتونیم. برای دیلیشن ما 2 انزرت میکنم. 2 چی را دیلیت کرد؟ ایتم اولی که انزرت شده بود از فرانت 11 را دیلیت کرد. حالا اگر ما پرینت میکنم 3 را میزنم ببینید چی وجود داره در کیو ما 22 33. باز اگر ما 2 را میزنم باز یک ایتم دیلیت میکنم 22 را دیلیت کرد. باز اگر 3 را میزنم چی میمانه در کیو ما؟ تنها 33. This is how you implement a queue data structure. درست است؟ فرضاً ما یک کار دیگه میکنم. پس از سری رن میکنم و اینجا برای شما ایلستریت میکنم که اصلا چی صورت میگیره و یک پرابلم دیگه وجود داره که او را به شما میمانم تا که حل بکنیم. خب فرست آف آل ما که پروگرام رن کردم اصلا چی شد؟ پروگرام که من رن کردم اینجا شما ببینین ما در شروع پروگرام یک کیو گرفتیم که 3 ایتم داره. یعنی چی انجام شد؟ یک کیو ایجاد تشکیل شد به این شکل که 3 لوکیشن داره. این را شما میتونید 4 5 تا 15 بکنید. ما به خاطر آسانی 3 گرفتیم. حالا 3 لوکیشن که داشت فرانتش ما اینجا 3 تا پوینتر وریبل 4 تا البته گرفتیم. یک n تا که توتال لوکیشن برای ما بگویه اینجا میگه 3. یکی هم فرانت ای میگه که -1 و یکی هم ریر که هم میگه -1. حالا اینجا ما میخوایم که این پوش فانکشن را کال بکنم. این را که ما کال میکنم یک میزنم این پوش فانکشن را کال میکنم. پوش فانکشن که کال کردیم اینجا چی صورت میگیره؟ میای این کاندیشن رن میشه که فرانت مساوی 1 است. فرانت ببینین 1 است؟ نه. ریر n است. ریر مساوی n یعنی 3 است؟ نه. این کاندیشن فال شد. میایم این طرف. این طرف که بیایم میبینیم که فرانت مساوی بر ریر جمع 1 است. فرانت مساوی بر ریر جمع 1 نیست. به خاطر که فرانت -1 است و ریر -1 است. ریر جمع 1 میشه. -1 مساوی با 1 نیست. این هم فال شد. داخلی وقتی که اف کاندیشن ما فالس میشه داخل نمیایه. داخل که نمیایه کجا میریم؟ پایین. پایین اینجا چی صورت میگیره؟ این را چک میکنیم که مکملا کیو ما خالی خونه است. اگر بود اف فرانت مساوی -1 بود قسم که خالی است. فرانت چند است؟ -1.
باز چی صورت میگیره؟ میایم اینجا ریر هم یک میکنیم و فرنت هم یک میکنیم، یعنی که اینجا ریر ما چند میشه؟ یک، و فرنت ما هم یک میشه. درست؟ بعدن چی میکنیم؟ این کندیشن بعدی را چک میکنیم. خب این که وقتی که ترو شد ایلس چک نمیشه، ایلس هم چک نمیشه، مستقیما میایم پایین. پایین چی میشه؟ یک وریبل کریت میشه با نام value و از ما میگه که enter a value in queue. اینجا ببینین enter a value in queue. بعدن از ما یک value ده میگیره، سین میکنه یک value. اینجا وقتی که ما یک value انتر میکنم فرضاً 11 و انتر میزنم، درست است؟ چی صورت میگیره بعد از او که value ما دادیم؟ امو value assign میکنه the queue of rare. queue of rare اینجا شما ببینید نام queue ما چی است؟ queue. وقتی که ما میگم queue of rare مساوی باشه با value ما 11 انداختیم. اینجا شما ببینید value ما 11 انداختیم. queue of rare ما چند است؟ یک. خب این کانکشن اینترنت ما ضعیف است، این نوشته کمی با در میایه، برای انتظار میکشیم. اولی the queue of one یعنی که در این پوزیشن چند انزرت کردیم؟ 11. مثلا اینی کار صورت میگیره. باز برای ما میگه که چی را میخواین رن کنین؟ این فقط از من فانکشن همون سویچ استیتمنت. ما باز اگر میگم که یک میخوایم که باز پوش فانکشن رن شود. پوش فانکشن که باز رن میشه همون کار صورت میگیره که فرنت یک نیست، ریر ان نیست، مطلب پر نیست. و این دفعه را میبینه که فرنت مساوی ماینس یک است، فرنت شما اینجا ببینید ماینس یک است، نیست، یک است. باز فرنت ان است، فرنت مساوی به 3 است، نیست. باز چی میشه؟ ریر مساوی به ریر جمع یک میشه. هر جایی که ریر بود دو یک اضافه میشه. ریر ما چند است؟ یک. دیگه یک اضافه شوید شما ببینید 2 میشه. اینجا شما ببینید ریر 2 میشه به این شکل. درست است؟ و اینجا باز استیتمنت رن میشه که از ما یک ولیو میخواه بگیره. فرضاً و دو ولیو وریبل ذخیره میکنه. فرضاً من اینجا میتونم 22 انتر میکنم. از ما ولیو گرفت در یک ولیو وریبل ذخیره کرد 22. و این استیتمنت که رن میشه که the queue of rare یعنی که the queue of do 22 را ذخیره میکنه. اینجا the queue of do 22 ذخیره میشه. اینجا شما ببینید درست است؟ بعدن اگر ما باز یک انزرت میکنیم باز همی کار میکنه. درست است؟ خب فرضاً ما باز اینجا نوشته میکنم که میخوایم که یک پوش آپریشن انجام بدیم 55 و باز همی کار میکنه. حالا اگر ما باز میگم کیو پر شد میگه اوورفلو، به خاطر که در این حالت فرنت ما یک میمانه و ریر ما تا n میرسه، تا 3 میرسه. باز برای ما این کندیشن ترو میشه، برای ما میگه که اوورفلو یکی از یام رن نمیشه. that's it. حالا فرضاً اگر ما دیسپلی میکنم هر 3 تا اینجا وجود داره. اگر ما 2 میزنم آیتمی که اول انسرت کرده بودم رو دیلیت میکنه. با همین قسم شما را ایمپلمنت کنین. در کلاس پیش ما همین قسم سکچش براتون رسم کرده بودم. خب مشکل دیگه چی است؟ و براتون که ما گفتم شما باید بپالین. ما گفته بودم میتون که کیو ما چی است؟ سرکولر است. یعنی که ما در پوزیشن اول 11 انتر کردم، باز 22 را، باز 55. باز که پاپ کردم 11 دیلیت شد، یعنی پوزیشن اول خالی شد. حالا ما اینجا باز انتر میکنم. فرضاً میخوایم که یک ایتم انتر کنم، یک میزنم. ایتمی که میخوایم انتر کنم چند است؟ 66. ایتم انسرت شد. درست است؟ مگر در کجا انسرت شد؟ در پوزیشن اول از بجای 11. به خاطر که در پوزیشن دوم 22 است، در پوزیشن سوم 55 است. 66 دیگه انسرت شد. وقتی که ما پرینت میکنم ببینین من 3 را میدم تا که پرینت شود. چوایس 3. ببینین پرینتینگ صورت نمیگیره. وقتی که سرکولیشن انجام میشه. چرا؟ به خاطر ازی که ما که در دیسپلی متد لوپ گرفتیم. از کجا گرفتیم؟ از فرنت گرفتیم تا ریر میگیمش که بره. در این حالت فرنت ما چند است؟ 2. به خاطر که ایتم اول دیلیت کردیم فرنت اینجا آمد 2. و ریر ما چند است؟ 1. یعنی که از اول این کندیشن غلط میشه. به خاطر که میگه که فرنت آی مساوی با 2 کردیم. درست است؟ 2 خورد و مساوی با 1 است؟ نه. هیچ چیز برای ما پرینت نمیکنه.
مگم اگر پیش از این که ما به این حالت بیاییم باز این درست پیش از این که سرکولیشن انجام شوه این دیسپلی متر درست پرینت میکنه. شما چی باید کنین؟ شما اینجا یک دو تا لوپ دیگه را بگیرین تا که یک سرکولر کیو هم برای ما پرینت کنه. این پیش از این که سرکولیشن انجام شوه پرینت میکنه، مگم بعد از این که سرکولیشن انجام شوه پرینت نمیکنه. ببینین چطور. ما اینجا این پروگرام پس از سر رن میکنم. فرضاً من در کیو اول ایتم انتر میکنم 40، دوم انتر میکنم 50. خب invalid choice با یک باید بزنم 50 باز یک بزنم 60. حالا اگر پرینت میکنم با همین ترتیب که انتر کردیم 40 50 60 باز اگر انتر میکنم یک چیز نمیشه، پرینت میکنم پرینت میشه. اگر دیلیت کنم ما اینجا ببینین فرضاً من دورا میزنم ایتمی که اول دیلیت کردم اون 40 او دیلیت شد. حالا اگر پرینت میکنم پرینت میشه 50 و 60. بعد از این اگر من انسرت میکنم در اول انسرت میشنه که سرکولیشن انجام میشه 70 انسرت میکنم. بعد از این اگر من پرینت میکنم پرینت نمیشه به خاطر که لوپ اینجا برای پرینت که گرفتیم او سرچپه میشه. شما فقط یک سرکولر ایرر باید پرینت کنید. And that's it for today. میخواستم که می دو تا الگوریتما را براتون در C++ ایمپلمنت کنم. شما چی باید کنین؟ همه قسم و به هر طریقی که شما خوش دارین منتها الگوریتما را ایمپلمنت بکنین و بعد از این لکچرها که می باشن هر الگوریتما که می خوانیم یا پیش از این الگوریتما رو که خواندیم به همین شکل شما ایمپلمنت بکنین، در یک فایل همراهتان بانین، باز در پراجکت یا اسایمنت را حساب میکنین. Have a nice day.